اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز چند نکته درباره والدین که برای تربیت اولاد خود باید به عنوان یک خطره که گنتی توخ کنه و توجه بده و او یک خصوصیات و او رفتار و کردار جوانهای خود مد نظر داشته باشه. یعنی این توجه کنه که منی جوانی اسمو یا بچه‌م که جوان شده بالغ شده چی خصوصیات داره واقعا ما باید چی کار کنم. علا توکلی که فرزندای خود تربیت نکنه، در بعض جایا تنبیه باید کنه، در بعض جایا تنبیه نکنه، در بعض جایا باید قار شنه، بعض جایا قار نشنه، بعض جایا نرم لهجه کس اختیار کنه. مو والدین ها این چیزا رو خبر نداریم از زنی من. چرا؟ چون که از خصوصیات یک جوان خبر نیستیم، نه مطالعه کردیم، نه میخوایم که مطالعه کنیم، نه میخوایم که گیری گو روانشناس بریم، گیری گو سایکولوژیست که بریم، نه میخوایم از گو علما پرسان کنیم که در سلسله اولادها روایات چی گفته، اینا چی خصوصیات داره. منی روایت از زنی من و امیت در علم روانشناسی و علم نفسیات گفته یک جوان خصوصیت چی که بسیار برجسته هسته باید والدین متوجه شن. صبور نیه، صبر نداره جوان ها، یک کاری که مون زود نتیجهش میخواه. این از خصوصیات جوان ها هسته، از خصوصیات نوجوان ها هسته. والدین باید توجه کنه. خب چی راهکاری ده برای ازی داشته باشه که جوان صبور نیه؟ در مرحله اول امیر آگاه شونه و ایگو چیز انجام داد، ایگو کار انجام داد، یا ایگو خواست از ایگو چیز میخواه از والدین خو، از مادر پدر خو کلاب شرکست بیزن او زود میخواه از تو. باید اونجی منطقانه لاجیکلی باید رفتار کنی که انشالله رو گو وقت خدمت شما مگم. یک دو، جوان ها استراب داره، جوان ها مضطرب است. زندگی جوان پر از تلاطم است زنی من. وقتی که پر از تلاطم است، دوست های خو میگرنه، انوایرمنت خو میگرنه، ماحول خو میگرنه، اینها جوان ها را استراب مونه، چون اینها در حال تحریک هستند، در حال موست که پیش برن، یگو هدف را انتخاب کنن. لذا والدین باید توجه کنه، خود جوان ها هم باید توجه کنه زنی من که این استراب که ما دارم ما چطوری رو دور کنم که انشالله ایرم در خدمت شما مگم. فعلا قصدی از مایه که مو خصوصیات را باید متوجه شونی. سیوم، یک جوان یک نوجوان که والدین باید توجه کنه که از او افرادها علاقه زیاد نشو میده، محبت زیاد مونه که چی علاقه داشته باشه. یعنی اگر والدین که چی محبت کنه، محبت درست اولاد که والدین خو محبت زیاد داره. این دوگونه زبط که والدین خو محبت مونه، که مادر پدر خو محبت مونه، که اطرافیای خو مخانه و اعضا و جواره خانی اعضای خانی خو بخشی محبت مونه زیادتر. این خصوصیت جوان است. لذا اگر والدین در منی خانه پرخاشگر بود، یعنی تشدد که است همیشه پیش میمد، دوکری که است پیش میمد، این که دستو بس ایرا یعنی انتظار نداشته باش که دستو بازم محبت کنه. نه زنی من ممکنه برو یگو دوست، یگو بچه، یگو دختر شیر محبت بده، ای بورمو محبت را که باید در خانه اظهار مکد که دزو که است اظهار کنه و دوگونه محبت اظهار کنه برایش جهان بیده. ممکنه بعضی بچه‌ها میگن که برو که بعضی یعنی بچه بودن خو محبت کنن، دوست هستن و قربانی میده. چرا؟ چون که این صفت جوانی من جوان ها هسته. هم علم روانشناسی را تایید کرده، هم روایات را تایید کرده. لذا والدین باید هوشیار باشه، تنبیه که است باید نکنه. چهار، و جوان ها رفتاری پرخاشگر داره، یعنی زود قار مونه، زود که است غصه مونه، که رای حل از این چطور است که ما یک جوان را قارش را معتدل کنی، بیلنس پریش پری، یه از خود که گلایده بیست است که انشاءالله در خدمت شما مگم. خلاصه زنی من که والدین امروز از مو والدین ما خود کو مگم، تب که ما صاحب 5 اولاد هستم، ما بسیاری از غلطی‌ها کردم، بسیاری از اشتباهات ما کردم، ما اقرار منم. و شما والدین عزیز، شما مادر پدر ها، شما این غلطی‌ها را نکنیم. کلاس باید برگزار شونه، واقعا در منی سوسایتیز مو ای کلاس ها برگزار نموشه و متاسفانه در دراما ها و در سریال ها که است تایما را که است ضایع منه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.